This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 117. 1. من از بیکاری بدم میاد. منم همینطور. منم بدم میاد. 2. حسن مردی را که کنار پنجره ایستاده بود نشناخت. من هم نشناختم. 3. بابک سیگار را ترک کرده است. افشین هم همینطور. 4. امروز خیلی دلم گرفته. دل منم گرفته. 5. از دست او به تنگ اومدم. من هم همینطور. 6. از دست احمد کاری ساخته نیست. از دست شما هم کاری ساخته نیست. 7. دلم برای بچه ها تنگ شده. دل من هم همینطور. دل من هم تنگ شده. 8. من پدر جواد را ندیده بودم. من هم ندیده بودم. من هم همینطور. 9. نمیدونم چرا غذاش رو نمیخوره. من هم نمیدونم. 10. اکبر آدم بسیار با دقتی است. پرویز هم همینطور. سؤال پایان جمله. شما کشورتون رو دوست دارین؟ ندارین؟ او هیچی نخرید. خرید؟ فارسی زبون سختی نیست. هست؟ او دوستهای زیادی داره، مگه نه؟